مادر شما منو صدا میزدید میومدم. در واقع تو باید تارا رو توی این اتاق صدا بزنی. چی داریم دیگه مادر؟ اون نمیاد. همچنین امروز واکنش زرینو هم دیدین. با وجود این بازم میخواین تارا تو اون اتاق بیاد؟ آره میخوام، واسه این که تو باهاش عقد کردی پسرم. حالا تحت هر شرایطی هم شده، اما اون الان همسر توه. حالا موند حرف زرین. من میدونم اون دیگه نمیاد و نصرت هم حاضر نیست اونو اینجا بفرسته. پسرم تو دیگه زرین رو فراموش کن. فعلا به خودت، ارسلان و همسر تارا فکر کن. الان دیگه اون دوتا مسئولیت تو هن. و من یه چیزی رو خیلی خوب میدونم که پسر من آدمی نیست که از مسئولیتاش فرار کنه، بلکه مسئولیتاشو انجام میده. در کنار به جا آوردن مسئولیت، نگران احساسات تارا هم هستم مادر. واسه همین حس عجیبی دارم. نمیدونم اون در موردم چه فکری میکنه. هیچ فکری نمیکنه، هیچ فکری. و وقتی تو بهش بگی من گفتم این کارو بکنی، اون مخالفتی نمیکنه. خب من رعنا رو میفرستم. بهش بگو وسایل زرینو توی یه اتاق دیگه ببره تا اگه یه روزی هم برگرده باید بره توی اون اتاق. باشه؟ آقا بزرگ، عکس‌ها رو بردارم یا همونجا بمونن؟ حواست باشه از دستت نیفته. چشم آقا. یه چیزی بگم. آره بگو. زنداداش کوچیک خیلی آدم خوبیه. فقط اونو از زنداداش بزرگ دور نگه دارین. واسه همین این تصمیم گرفته شده رعنا. الان داری چی کار میکنه؟ آقا داره ارسلان رو میخوابونه. شما؟ اون ارسلان خوابید؟ بله.
ما میتونیم بشینیم و حرف بزنیم. خب حرف بزنید داداش. من میدونم که خیلی حس عجیبی داری. خب راستش مادر میگفتش که تو باید توی اتاق من بیای. من اینو نمیخوام، بلکه این خواسته مادره. من بهش گفتم که تو معذب میشی، اما خب این خواسته مادره و قبول نکرد. خب من اینجا راحت ترم. شما بذارید من اینجا بمونم. با مادر جون حرف بزنید لطفاً. حتما. من با مادر حرف میزنم. ممنون. خواهش میکنم. رنا؟ کجایی رنا؟ اوه، معذرت میخوام دخترم، حواسم به ارسلان نبود. بشین سر جات، بشین. رنا همه وسایل رو جمع کن. چرا به تارا نگاه میکنی؟ من گفتم. یالا همه وسایل رو جمع کن و به اتاق فرهان ببر. مادر جون، من نمیخوام برم و از نظر خودم این کار درستیه. تو برو به کارت برس. چی درست نیست دخترم؟ اونجا اتاق زندادش زرینه. اگه اون بیاد پس اول اینکه اونجا اتاق زرین نه، بلکه فرهانه، اتاق شوهرت هست و من میخوام تو توی همون اتاق بمونی کنار شوهرت. و دوم اینکه زرین دیگه بر نمیگرده. حتی اگه یه روزی هم بیاد، من خودم یه اتاق دیگه براش آماده کردم. بالاخره اون هم باید احساس کنه که با حماقتش جایگاه خودشو از دست داده. و موند حرف این اتاقو برای ارسلانم حاضر میکنم. ببین دخترم، یاد بگیر از حقت دفاع کنی. اگه همیشه همینطور ساکت بمونی، توی خودت باشی، پس زندگی برات سخت میشه. الان زرین اینجا نیست. فردا پس فردا اگه برگرده همه تلاششو میکنه که جایگاهشو بگیره. واسه همین دارم بهت میگم جایگاه خودتو پیش فرهان درست کن. خانم بزرگ تموم شد. یواشتر. نمیبینی خوابه؟ بیدار بشه خیلی اذیت میکنه. برو این وسایلو ببر اتاق فرهان. دخترم یه کاری کن، خودت باهاش برو، به سلیقه خودت وسایل تو بذار. نگران ارسلان نباش عزیزم، من پیششم. پاشو.
این چیه؟ وسایل عروس کوچیک دیگه، گفتن اینجا بیارمش. مادر جون گفت واسه همین نتونستم مخالفت کنم. رنا وسایلو بردار، بذار اونجا.